احمد، کشتیات غرق شدن؟ تو این فکرم که روزگار با چی مانست برو انقدر سنگ روی اخت شتابه که؟ صاحب بار تو حجر اشکی نم داده، صاحب لنجم تو قهوه خونه قلیونه شمه کشه، اون وقت من تو که نه سر پیازیم نه تای پیاز، واسه چنده قاز عرق از هر جمون را میافته تا بار کشتی خالی کنیم و برسونیم اسکله. ما سختیمو تا روزیه که پول و فلایی پسوف کنیم و رایی تهران بشیم، اونجا دیگه نوکر خودمونیم و ارباب خودمون. اگه از شانس ماست که تهرونم آسمونش همینه. ایالاتی شدی، تهران پول ریخته این هور ریگ، نعمت گرا یادت نیست؟ تا اینجا بود چی پیش تو جیبش سقاب بازی میکرد، اما حالا ببین تو تهران چه برو برایی پیدا کرده. میدونی امین، دو مطلبه که جلو دارم و نمیذاره خودم پرت کنم تو دریا خفه کنم. اول این امیدی که تو چشمای تو میبینم، دوم هم میراثیه. آقا امیر خان کجاست؟ چکارش داشتی؟ واجبه بگو کجاست؟ یه کاری داشت با کاسه آقا رفت مغزه. چرا دم به سر اسمش ورده زبونت آسیه؟ کسی که واسه تو سیه چاک میده منم نه امین. حالا وقتی این حرفا نیست احمد آقا، قولی اومده خونه پاشو توی کفش کرده طلبش از بابام میخواد. قولی مثل این که باورت نشده. خیلی خب حالا بهت ثابت میکنم. بیا بریم. بابا جون ببخشیش تو رو به جوونیت بهش مهلت بده، منو بی بزرگتر نزم. اگه خیلی حرمتشو داری جوارشو بکن. خفشو تن الگه خط میکنم تیر مرده. کیه؟ نشنفتم آقا پسر، چی گفتی؟ گفتم ولش خواهم. اگه غیرتشو داری دست کن تو جیبتو قرضشو بده. بعد میرم تا چند روز دیگه. پس فعلا واسه کنار تا باد بیاد. پاشو بریم. خب بچه نامرد. نامرد اون پدرت دارن حالیت میکنم. یکش باشه. خیلی وقت بود که میخواستم به تو اون رفیق اندنگت بگم دنبال آسیه موس موس نکنی. اینه خودت پیغام منو به رفیقتو برسیم. امروز هم بهت مهلت میدم که با دخترت مشورت کنی. فردا میام که یا خودتو ببرم یا اونو. خداحافظ. خوشگله. بر نکردی. وقتی عصبانی میشی خوشگل تری. میبینم. چه مشورتی قراری با من بکنی بابا؟ تو رو به ارواح خاک مادرم گریه نکن بابا. بگو مگه چی شده؟ حرفش اینه که یا برم زندون یا تو رو به حرومی بهش بدم. بازه نباشی بندری. سلامت بشی. قولی کجاست؟ جلوی نخلستون تو کارگاه. قولی
دست از سر اون بابا دختر بردار. چه تو دستی به سر و گوششون بکشی ها؟ این کارا کار تو که به این سن و سال رسیدی و هنوز بابا تو نشناختی. مرتبت شاد بابا بودو اومده که هر چنو من نامرد بشی. آروم باش اما آخه من که مثل تو درم درجا نیست. من میکشم. جلوی خودتو بگیر. بخوششان چکای شیخ رزاقو پس بده بیا از من سند بگیر. که چی بشه؟ جلوی چهار تو بزرگتر قرار میذاریم ما به ما بیا یه چیزی بگیر تا تموم بشه. عجب قبول نکنم چی؟ پس باید چند روزی مولد بدی تو وسط پول نقد فراهم کنم. ببین یه کار دیگه هم میشه کرد. بری آسیه رو بفرستی اینجا تا چکارو بهش بده. باشه تازه افار شهر چطوری؟ در چه حالی؟ از حالا بعد حرف دهنه تو بفهم. احمد احمد نه کسی بی پدر منو میزنی؟ حالا حالت میکنم. اون سهم رفیقم بود، اینم سهم خودم. یار ما احمد احمد چیه بابا؟ تو کجایی پسر؟ همینجام بابا. چی شد؟ کجایی آقا قیبت زد؟ همین پشت بودم. میگم چطوره شیخ بفرستیم یه جایی که قولی پیداش نکنه؟ نه فایده نداره، باید پول مهیا کنیم که وقتی اومد جلو جیرینجی بذاریم رو میز کلونتر. نفسه در جایی گرم بلند میشه با مگه کم پولیه؟ 3000 تومنه. درسته ولی چاره نیست، طرف پولشو میخواد. میگم چطوره من قلاب بگیرم بری از خونه مردم بالا دزدی؟ قربون عمت بری با این راه. راستی خوب شد چه گفتی، من یه عمه دارم که دستش به دهنش میرسه. خب اما چند تا عیب داره. دو، اینجا نیست و ترومه. سه، امن داره خوشی نداره. پنج، اصلا نفس نمیده که نمیده که نمیده. بعد دیگه حرفشم نزد. راستی یه چیزی. چی؟ کاس آقا مثل این که وضع روبرایی داره. آره، تاکسیشم که فروخته. پس میریم سراغش، هر جا باشه تو یه ساعت دیگه. ایش دوباره خیرشه ببینی انشالله. قربانت. یال اومد، یال پشو برو باهم شد، زود با. آخه خدا جان چقدر گرم این هوا. سلام امیر خان. سلام کتقا. خیلی ممنونم که بالاخره این معامله ما رو جوش داد. قربونت. کتقا جون اونجا نشین، اینجا احمد نشسته. احمد؟ احمد ننه جیگرکی؟ آره احمد ننه جیگرکی. بس کو من چرا نمیبینی؟ سب کن سب کن بیا بیا اینجا بشین که وسط بکن. بیا بشین جون بفرما کتقا. نه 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 قربانت من کسی سمر نکن نمی قربانت. پس سلامتی. سلامت خود خوش آمد. برر مگه مرز داری تو اقا میزنه؟ جونه تو کاس اقا کار احمده، پاشو زد زیر دستم. پسم اگه دیوونه شدی؟ بابا هی میگه احمد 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 بس این بی پدر مادر من چرا نمیبینم؟ تو پاک بارو دیوانه ایساب کردی؟ احمد بی پدر... ده نازم خدا یا یه دیوانه شده؟ احمد جون آزده کن. تو چرا هی دور خودت میچرخی هی غیر میریزی؟ آخه تو تو که نمیدونی موضوع از چه قراره. نمیدونم بگو بیدیم چی. حالا ما داشتیم از چنانه درگیر رد میشدیم. یه دفعه احمد یه سنگ پیده کرد قد یه دونه بنده انگوش سنگره گذاشت دهنشو قیچ. نامرد نامرد من این اصلا من با تو شوخی نده بی حالی در علم غیب دیگه. آره جون تو بسیاد نکن احمد دیگه بست زشته بابا دیگه. بابا این پدرم اینجا رب بود احمد. بابا چرا همچی میکنی اینو؟ کاشمو در میاری یا بیر و ظاهر شو. بابا تو را احمد سب کن سب کن سب کن من علی این ظاهر میکنم. آقای احمد آقا مرگ من جان آسیه خانم بیا بیرون ظاهر شو من گفن کرد قربان. اه این ریشه سیب
دیدم علی جان قزقا جلل خالق بغلده سبندو جناب علی ساقا پیدا نیست به نظر چراغ جادو پیدا کرده چراغ جادو چه مرد حسابی میگم سنگ پیدا کرده حتما سنگ گرم با هایی سمیر جان آره بابا سخت مشتری داره جون تو ببینم اگر فروشنده باشین بنده هم خریدارم چراغ پول دارین از تمام پول تاکسی که فروختم برای بنده 4000 تومنش بوده 4000 بله صبر کن ببینم شاید بتونم ما برو جان تموم کنم بی جان برو عزیز دلم گفتی قرض شیخ رزاق چه؟ درست 3000 3000 تون سنگو جان یک کاسه قا امیر من به این قیمت ها نمیدم آب یک کاسه قا گردنش گوشتم ما یک کاری حساب کنه 1000 تومن هم وسط تخفیف گرفتم اونم پول حق العمل جناب علی است بفرما من دوست برابر این پول از بغل این سنگ در میارم قربان تو بولم کاسه قا کاسه قا کجا رفتی؟ کاسه قا من قیبیم کاسه قا کجا رفتی؟ خوردی و غیب شدی؟ بی معرفت تو خوردی غیب شدی؟ کجایی تو بسه؟ بریم قرض شیخ هست و هم جوش خدا را شو خاطر جنه در میارم اول غیب بشم بعد پدرشان در بیارم خب من آمدم غرز من باکور غرز من پس بگیرم هیچ غلطیم نمیتمانیم بکنین غیبیم هستم حرفم بخواییم بزنین با مرگ خودتان میزنم توی گوشت گاب صندوق عزیز من بلک گفت هم پایینی باز از حالا اینا چارشخ میمانن که چطور در گاب صندوق باز میشه پول میره توی کیسه اما از آدم خبری نیست خب بس برای این روزش بسه تا اینجا شمین داره دیغ میکنن با اجازه خدا حافظ صاحب کن بینا بدش من بدش بینا من غیبی هستم به خدا تو نباید منو ببینی حالا یه غیبی بهت نشون میدم که خودت حس کنی از غیب شدنه نمر بگی بی هوا نزه آف من این دنیا دیگه چی شده؟ من مرده این نامه ای مباشر شد سرت سلامت با غصه نخور همه ای ما رفتنی هست غصه من که واسه این مردنش نیم پس واسه چیه؟ میترسم تا برسم تهران ارث میراثش رو حیط میل بکنم مگه به تو هم چیزی میرسه؟ آره اون بچه نداشت تنها وارثش منم پر رو این حساب کلی پول دار میشه آره اما اگه به موقع برسیم آخه وضعش خیلی رو برا بود این که کاری نداره فردا صبح را بیا و پس فردا اونجایی ببینم مگه تو نمیخوای بیاد چرا دلم میخوا اما آسیه رو نمیشه با قولی تنها گذاشت حرفا میزنی امیرا من شهر هرته قربونتم وقتی تو کلانتری پول رو بکنه و چکای باباشا پرت بگیره دیگه قولی چه غلطی از دستش ساخته بازم اگه یکی بالا سرشون باشه بهتره نکنه خواهد دوست داری با آسیه تنها باشی و داری بهانه میاری تو هنو منو نشناختی احمد من با رفیقم رو راستم از وقتی تو خواستی پامو کشیدم کنار بیا آی قربون داستی نامی چی بود احمد چیزی نبود من مرده خدا بیا مرزدش چی شد امیر؟ بالاخره میای یا نه؟ کجا؟ تهران آخه به من کلی ارث رسیده باز بریم تحویل بگیریم مگه نمیشه شما تنها بری؟ نه آسیه منم باید همراهش باشم من میرم بلیط بگیرم باز فردا صبح صندلی جلو باشه با امیر چیه؟ میخوام نزدیک غروب لب آب ببینمید واسه چی؟ باهات حرف دارم خب همینجا بگو آخه اینجا نمیشه خواهش میکنم بیا خب بگو تو میخوای بری تیرون درسته؟ آره فردا صبح از چند وقتی همدیگه رو نمیبینی؟ زود برمیگردم یادته اون وقتا؟ کدوم وقتا؟ یه سال پیش چقدر اینجا با هم راه میرفتیم چه حرفایی میزدیم یادم میگفتی از روی مادرم که تموم شد با هم عروسی میکنم ای بابا این مال یه سال پیش بود
من احمد دوست ندارم امیر، صد دفعه بهت گفتم من زن اون نمیشم. ولی احمد پسر خوبیه. چون رفیق توه؟ اون تو رو دوست داره. من چی؟ من نمیتونم با تو عروسی کنم آسیه، من با احمد رفیقم. چرا من باید چوب رفاقت شما رو بخورم؟ تو چطور دلت رضا میده من پا تو خونه این مردی بذارم که ازش خوشم نمیاد؟ ببین امیر، ما با هم نامزد بودیم، درسته کسی نمیدونست، ولی ما با هم قرارشو گذاشته بودیم. یادت رفته چه قولایی به من دادی؟ منم اگه با تو نباشم میمیرم. یاسیه ما رفتیم. یادت نره امیر، حتما برام نامه بنویس. خیالت راحت باشه عزیزم، به محض اینکه رسیدم ترون واسط نامه میدم. راستی ببینم بابات کوش حالش خوب نیست، خوابیده مثل اینکه مریض شده. آهای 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 یعنی فرهری کجا؟ آخه نامردن ای روزگار، بگم خدا چیکارتن بکند که چیکار با من کردی؟ آباتن نبود، آشتن نبود، کلا سر بند گذاشته ندن جی بود تا؟ کی کلا سر تو گشته کاسه؟ چرا چرت میگی؟ 4000 تومن پول بنده را گرفتین، چمدن بسین که بری سراغ مامدن، تمام شد؟ چی فرار کرده؟ این بنده خدا عمش مرده، حالا داریم میریم تهران جنازه شو ببریم. خدا رو شکر الهی همه کسی میمیره. همه کسی خوده. آخه اما مرده این چی شیره بود سر من مالیده؟ کدام شیره؟ کدام شیره ها؟ آره. مگر تو نامرد با من نگفتی که این سنگ رو بردار بذار زیر زبانت غیب نشی؟ چرا؟ پا چرا من نشودم آخه؟ من چه میدونم؟ از کجا فهمیدی غیب نشدی؟ از اونجایی که آنچنان کتکی با بنده زدن از دیروز تا به حال توی میسکر آباد بستری هستم امیر جان. خدا بگم باز که به کاس آقا کلک زدی. بابا چه کلک زدی؟ آقا بگی از رو میرد نامرد. برو بریم اونجا. برو من حساب اینه برسه امیر جان. راستش میدونی چیه؟ خواسته باز شوخی بکنه کاساقا، سنگ اصلی رو عوض کرده، یه سنگ بدلی بهت داده. آخه نه تو بگو، آخه شوخی شوخی با منم شوخی ها؟ با من شوخی؟ صبر کن، من الان درستش میکنم، تو صبر کن. برو ببینم چی کار میکنه. باشا بیا اینجا ببینم. چی شده؟ مواظب باش خیت نکنی. یالا سنگ اصلی رو ببر بده به کاساقا، برو صورتش هم ماچ کن. آخه خدا لازم داری. آخه بیا آخه یالا برو سنگو رد کن. روشم ماچ کن. باشه. قضیه چیه امین؟ من از کجا بدنم این اصلیست؟ خب بس دنه دا امتحانش کن. بدم نگفتیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آب هستم یا نیستم؟ کاس آقا کجا رفت؟ کاس آقا راست میگه. دیدی که چلیه کجایی؟ عزیت بگونه بخونه گوگونه نگوری. ای ما رفتیم. خداحافظ. خدا به همراهت. به سلامت. خداحافظ آسیه. خدا خدا نگهدار. گرمابه گلشن زنانه بریم ببینیم چه خبر. اینجا هم که بفور نعمته، پس من غیب میشم. کاتی کودی کلماتی برم دلی از ازا در بیارم. شوارت از مسافرات نایمده، امشب میاد، پس واسه همینه که اینقدر خوشم. چرا نباشم؟ پس اما سیر تماشا کن شهر فرنگ چیان، هیکل بارم. بابا، این یکی بیترم باشی. خدا جان، از کجا شروع بکنم؟ من از رنگ خوشم میاد. ایل بارم. بایا، سرنا بایی چیکار کنی؟ زلی، چه خواهی عزیز جمعی داری چیه؟ من اصلا نبای شما منی ببینین، من غیبی هم حالا یه غیبی نشونت بدم خودت هست سنگ غور دادم به خودم.
مرد حسابی تو هموم زنونه با چی رفتی؟ پشیمانم جناب سرون، از سگ و گربه از حیوانات وحشیم پشیمان جناب پشیمونی، جناب سرون باید دارش بزنین تا عبرت دیگرون بشه. برا یه حمام زننمونه در بزنن؟ تو رو باید تیر برونت کرد. بطر شدی. ساکت خانم، اسم چیه؟ کساقا قربان تو برم. اسم پدر؟ قربان با پدر بنده کاری نداشته باشین، من اصل قضیه رو برای شما تعریف میکنم. عرضم به حضور سرکار، درسته که بنده متهمم و این خانم شکایتی، ولی در اینجا بنده خودم یک پاس شاکی هستم قربان. از کی؟ از دو تا کلاه بردار شیاد بدبخت. دو تا کلاه بردار چه ربطی به رفتن تو حموم زنونه داره؟ الان عرض میکنم که اینها چه ربطی به همدیگه دارن جناب سروان. قربان تو برم، این دو تا کلاه بردار آمدن با من گفتن که یک دن سنگ ما داریم با مبلغ 4000 تومان. یک سنگ؟ بله قربان تو برم. آها، گفتن هر کسی این سنگ را در دهان خودش بگذارد فوری غیب میشد. من ساده لو هم از خدا خواسته و داشتم 4000 تومان پول من دادم بینا. بعد بینا گفتم بی من باید یک امتحانکی بکنم، به خاطر همین جریان رفتم توی حمام زنانه. آقا همین که وارد حمام شدم چشمتان روز بعد نبینه جناب سرمن، کفش لنگه شیش دیشی حالا نزن کی بزن. من بدبخت اونجا فهمیدم که اینا چه کلایی سر من گذاشتن بخودم. سنگ تو اینجا سنگ ایزه تو سرم سنگ غورت داده. اسمشون چیه؟ والا متهم ردیف اول احمد است، احمدی به نام احمد ننه بابا جیگرکی. متهم ردیف دوم امیر است، امیر معروف به پلنگ. سب کن ببینم. عجل امیر پلنگ؟ بله قربان تو برم. آدرسشونو میدونی؟ آها جان، آها، صبح اول وقت با ماشین ساعت 8 رفتن طرف تهران، الانم تو راه. ای کسا، این چای چی شد؟ به نظرم رفته از لایجان بیاره. چای؟ بزن بابا دو تا چای آوردن که اینقدر معطلی نداره. از خیره ما نیست آقا، ماشاءالله جمعیتی هست. ای امین، اون کاس آقا نیست؟ باید تو همین اتوبوس باشی سرکار، بگیریمش. ناکس مثل این که رفته شکایت کرده. خب الان چیکار بکنی؟ هیچی، تو پشت خودتو قایم کن، من میرم جلو. اگه باردنه چیه؟ تو برو تهرون، من خودمو بعدم میرسونم. آخه امین، آخه نداره، همین چی گفتم، یالا پشت برو. اینجا که نبودم. حتما توی قهوه‌خانه است، گیرش میارم. اینا داره میاد، داره میاد. فرار کردم بخیر. چی شده کاساقا، لشکر کشی کردی؟ دستا بالا و الا بی حرکت. واسه چی؟ هیچی، که سر بنده کلا میذاری حب جیم میخوری ها؟ سرکار جان، ای امیر پلنگ همینه، دست بنده بزن، صفتم بزن قربانه جان. ای بی چشم رو رس میگیر. لا اله الا الله، 4000 تومان که اینقدر بیگیرو به من نداره جناب سروان، واسه چی به من دست بند زنی؟ مگه من دزدی کردم؟ شما به اتهام جنایت بازدارید. جنایت؟ بله جنایت. عوضی گرفتین جناب سرفان، کی گفته من جنایت کردم؟ تو گفتی؟ من به گول پدرم خندیدم، من دیگه حرفی نزدم. جناب سرفان، من که این حرف زدم؟ این آقای امیر پلنگ 4000 تومان با من بدهکار هست، ولی بیچاره بندی خود جنایت کار کجا بود؟ آخه قربان تو برم. از شما متشکرم که با پلیس همکاری کردین، لطفا دخالت نکنین و بفرمایید بیرون. همکاری چی؟ من کجا همکاری کردم به خودم؟ چرا آقاجم گرفتار شدم من؟ لا اله الا الله، جناب سروان، آخه من کی جنایت کردم که خودم خبر ندارم؟ اصلا کیو کشتم؟ شما قلی رو میشناختین؟ آره. اون ناکس گفته من آدم کشتم؟ شما با قلی نزاع کردین درسته؟ غلطهای گنده تر از دهنش کرده بود، ما هم ادبش کردیم. چطور مگه؟ قلی در اثر ضرباتی که در حین نزاع بهش وارد شده به علت شکستگی جمجمه مرده. گویا در موقع نزاع شما دو نفر بودید. دو نفر بودید؟ نه نه، من خودم تنها بودم. اگه بوده به نفعته که معرفیش کنید. نه، گفتم که تنها بودم. بسیار خوب، ببرینش. بله قربان. پاشو برین، پاشو بینم. چی شد امیر جان؟ واسه چندر قاز ببین چه کلکی دست ما دادی. به افتخار رفتیم اونجا که عرب نهینده. آخه من چی میدنستم تو جنایت کاری؟ اقل یه چشمک تو میخواستی به من بزنی؟ از ما که گذشت کاساقا، ولی بدون که تو رفاقت خیلی نامرد. به خودم من نمیدانستم، به پیر نمیدانستم، به پیغمبر نمیدانستم، به خدا. وگرنه من این 4000 تومان فدای موی تو میکردم امیر جان. پاینده باشی. خدا جان، بی خودی امیر از دست داد.
بر نمیام. عجب غلطی کردم من. ای خاک بر سر من. دختر خاله قربونت برم الهی، کجا بودی؟ اومدم پیش تو. خوش اومدی، بیا تو. به به، هزار مشاله واسه خودت خانمی شدی سکینه. دیگه به من نگو سکینه. پس چی بگم؟ بیا بشین. من اسمامو عوض کردم، گذاشتم مستانه. مستانه؟ آره، چطور شده بابات اجازه داده تنهایی رو؟ بابا مرد، خدا بیامرزدش. خوب کاری کردی اومدی پیش من، دیگه از تنهایی خسته شده بودم. میتونی واسم یه کار پیدا کنی؟ مطمئن باش اگه کاری از دستم ساخته باشه کوتاهی نمی کنم. خودت کجا کار میکنی؟ مستانه به من نگفته بود دختر خاله‌ای به این قشنگی داره؟ مرسی. خب تو گفتی دنبال کار میگردی. آره. دوست داری همینجا یه کاری بهت بدم؟ اینجا؟ آره. مگه چه ایلی داری؟ نه صدقه، من نمیتونم اینجا کار کنم. امیر هیچ خوشش نمیاد. امیر دیدی چی؟ نام زدم. بکه هی، هنوز خوابیدی؟ پاشا، پاشا بابا لنگ زوره. مگه ساعت چنده؟ ده. چکن الان حاضر میشم. نمیخواد عجله کنی. تلفن زدم ساعت 12 منتظرمون باشه. خوب کردی، اما من فکر نمی کنم اون به این سادگی از سرم دست فردار باشه. آخه کلی ازم چکو صفته داری. اونش با من، خیالت راحت باشه. ولی اگه سب کن ببینم. این صدایی چیه؟ آسی از چه صدای قشنگی داره؟ آخه داره تو حموم میخونه. نه، ربطی به هموم نداره. صداش قشنگه. بی خود داشته میکشی، اون تو کافه بیا نیست، من میشناسمش. نرمش کن، خیلی به درد میخوره. عشق خود
چشم ما درامد پس چرا این نمیاد؟ چی شده جیرم؟ ساعت ما چند این بیسابم خوابیده که خدا توفیقت بده قربون شما الهی با امید تو نه به امید خلق آب زیر کار امیر خان امیر خان جان سلام چشم من روشن بخودک تو که نامواد از تهران میرسی آخه بنده در خودی تهران کار میکنم مانند نرشید خب به سلامتی چی کار میکنی؟ رانندی سیرویس یک کارخانی عظیم الجسی هستم بله پس چرا حالا اینجایی؟ جهت استقبال از جناب عالی تقاضای مرخصی کرده موافقت نشد بنده هم کلک مرغابی را زدم گفتم ایتیووس سرویس یه تقای سوزنده در دست تعمیر است سوارش شدم توف به دست و دست بدم ده جادر دادم دمش آمدم خدمت جناب علی رو ببینم پس حالا که برمیگرده چی به شما میگی؟ آها صورت حسابی میبرم بابت تعمیر یتقان یه پولی هم میگیرم دیگه قربان تو برم الان هم ماشین رو گذاشتم توی سرویس برای برگشتن به تهران باز گلی به گوشه جمال تو که تو این گرفتاری خودت به ما رسوندی آه به مشتاق مسل معروف هم زیارت شبدالعظیم هم دیدن یار آمده پول منم وصول بکنم به خودت ببینم کاسقا از احمد و آسیه خبری نشد والا بنده هرچی در بندر بخصوص در تهران دنبال احمد ننه جیگرکی و آسیه خانم گشتم پیدا نشد دینش امیر خان جناب علی یک صورت حساب بلند بالایی هم در نظر من داره به ازا حالا یه لقمه غذا گلو اون پایین بره بعد اتفاقا هیچ فرصتی بهتر از حالا برای رسیدگی به حسابا نیست روز اول بند از جناب علی 4000 تومان طلبکار بودم به خاطر اون سنگی که میذارن توی دهن غیب میشه برمانکرش لعنه آها برای وصول این 4000 تومان بنده 24 دفعه آمدم ملاقات جناب علی در زندان هر دفعه هم آمدم 20 تومن سیگار و میوه خریدم که میکند به عبارت 560 تومن که با جمع بقیه میکند 4560 تومن ای بی چشم رو برای این جناب علی وکیل درجه یک گرفتم که ثابت بکند قتل عمدی نبوده به مبلغ 10000 تومن طبق فاکتور زمینه این میکند 14560 تومن درسته؟ مصر تو شک اینجور که معلومه ما باید تا آخر عمر زیر دین تو باشیم همون کارخانه عظیم و جوسه محل کار بندو جناب علی بفرما پیاده شو قربان تو برم بیا امیر جان بفر پایین ببینم خدایا به امید خودت بفرما از این طرفم راه بریم قربان تو برم بفرما ساکن ببینم چی شده جان کجا رو نگاه میکنی کاسقا ها این یارو احمده با احمد احمد کدام؟ احمد خودمون دیگه احمد ننه جیگره که آی فارس بده نکن گندش در نیه قربان تو چرا؟ این احمد نیست احمد پس کیه؟ این تن بمیره احمد نیست این آقای چیز آقای کبیر بخودا کبیر کیه این احمده؟ بابا نیست قربان تو برم این تن بمیره نیست احمد کجا آقای کبیر کجا این صاحب کارخانه چندین و چند کارخانه داره به جن تو که این کارخانه ما بیشون لانه مرغ بخودا شهرسازی داره راهسازی داره پولسازی داره این کجا احمد ننه جیگره که کجا تو مرکه داره باد میزنه از این طرف فرر دنبال من بیا بابا جلو بریم جانم با من بیا تو سلام عرض کردم قربان آیه مدیره هیچ معلومه تو کجا هستی؟ این چند روز کجا بودی؟ در خدمت آقا بود میکنی ببخشید قربان اشتباه شد در خدمت آقای میکانیک الان عرض میکنم قربان تو برم الان عرض میکنم که به خدا چشم شما روز بد را نبینی ماشین سرویس آنچنان یتغانی سوزنده بود به جان شما که مسلمان نشنود و کافر نبینه بلایزو فرمد قربان صورت حساب بنده عظمت یتغان سوزی رو نشان میده از که طلب 4000 تومان مخارج میبه و سیگار بابت 28 دفعه ملاقات بله قربان 28 بلکم 30 دفعه ملاقات چی؟ ششت عوضی دادی ببخشید قربان عوضی شد اشتباهی دادم اینه قربان این درست صورت حساب اینه چرا اینقدر بدخطه؟ ولی پسری نوشتی آقا چرا اینقدر تو بدخط می نویسی پسر جان؟ مکانیک تایی؟ نه قربان من رفیق کاسقام با هم رفتیم ماشینه بگیریم مکانیک سواد نداشت صورت حسابو من نوشتم بسیار خوب برو از صندوق بگیر با چش قربان قربان ایشان همون رفیق بنده است که خدمت جناب علی عرض کرده بودم بیکار شما فرمودید که بگو بیاد اینجا یه کاری دستش بدم حالا آوردم یه دردی بدید
خوب وقت. بله بله بله. یه چند تا کارگر احتیاج داریم. کارگر چه قربان تو برم، آبرو حیثیت ما رو نبر. آخه ریاستی، معاونتی، هیکل نگاه بکن. ایشان نور چشمی بندن دی قربان. تو کی هستی؟ خود آقای کبیر پارتی منه. عالی جناب. البته. خیر قربان جناب علی، کارت نبکنی. یه هر جله که از دهنش پریده به خودش شوخی میکنه به جان جناب علی. این نامه رو بگیر ببرش به کارگزینی معرفیش کن. اما یادت باشه که دیگه از این شوخی ها نکنی. با چش قربان، اطاعت میکنم. بنده زمان ایشان هستم. خدا توفیقت هم بده. بایگردی شما، تصدق شما، خدا بچهت نگه داره. بریم بابا. بریم جناب. بیا همینجاست. صبر کن، من میخوام این آقای کبیر رو ببینم. برای چی؟ تا باهاش حرف نزنم خیالم راحت نمیشه. بسیار خوب، بنده جناب علی را میبرم یک جایی که بتوانی او را ببینی. ولی خود من جلو نمیام. قبول است؟ قبوله. بریم. بریم. آی کارگزینی، سلام عرض کردم قربان. تصدق شما. اون ویلای باشکوه را میبینی که دست کمی از پلاژ های بهشتی ندارد؟ آره. اینجا خانه آی کبیر جیگرکیه. ای یه وقت نگی کساغم من اینجا نشان داده ها؟ خیال راحت باشه. خیلی خوب، ببینم چی میکنی. فقط آبروی ما رو نبر. نه سر. ای امیر خان، کلک ملک نزنی ها. من ده پول ندارم بیام زندان میوه بخرم ملاقات تو ها. گفتم نه ده. باشه باشه. خاک بر سر بنده است این همه پول بدم عاقبتم رانندگی آقارم بکن. و علیکم. فرمایش. منزل آی کبیر اینجا هست؟ آره، چی کرده دی؟ خصوصیه. آره خدا روزی تو جای دیگه حواله کنم. صبر کن ببینم. میدنم رش نمیدن آخه. از صبح تا شب صد تا همسال تو بی سر پا میان اینجا. میگن ما کار خصوصی داریم. بعد تقش در میاد که اومده صدقه بگیره. صدقه بگیره بی سر پا اون پدرتی که تو رو ادب نکرده مرد که. بچه نمینا. اوهش با همین یه موش رفت توی شیشه. درو واکن. درو واکن. با نمی کنم. برات گرم تموم میشه. درو واکن. خیال کردی؟ همون کسی هستی که به تذکر درمون اهمیت نمیدی؟ میخوام آقای کبیر رو ببینم. اسم چیه؟ امیر خان، خودش منو میشناسه. بگو امیر پلنگ آمده. فردا پس فردا بهم یه زنگ بزن بهت بگم چیکار کنی. بکی. آفتاب لگن هفت دست شامونه ها پس فردا. بکش کنار هیکل بی بابا رو. مرد. بخواب تا برگردم. اما سلام آمدی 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 پیل چقدر خوشگیم شدی پسر اکه نگاه کن نگاه کن دم دستگاه رو بپا به به چقدر راحتی ریشاشو ببین تو کارخونه دیدم ات گفتم خودشو با گفتن نه عجب ناکستایی هم ملا تلاس آمدی خدا رو سر هزار کرور شکر بالاخره یکی اما دو نفر به اونجایی که آرزوشو داشتیم رسیدیم تو رسیدی انگاری که من رسیدم احمد جون چرخ چرخ تو خوب نگاهت کن ماشدار ماشدار چقدر پولدار شدن بهت میاد رفیق خوبم کنار بایسا چی؟ با منی؟ تو کی هستی؟ چطور منو نمیشناسی؟ یعنی پنج سال زندون قیافه منو اینقدر عوض کرده شوخی میکنی منم امیر امیر پلنگ این اسم به گوشم ماشته نیست چی میگی احمدی شوخیت گرفته یا داری ما رو سیاه میکنی اولین باریه که تو رو میبینم خب خیلی طبیعیه که نمیشناسمت یادت رفته چه زندگیایی با هم داشتیم؟ یادت رفته کاساقا رو غیب کردیم؟ یادت رفته چقدر دور تا دور بندر گشتی که رفیقاتو محک بزنی؟ کی محکش درست بود و رو سفید بیرون در اومد؟ به چی گفتی مثل ماهی که به آب زنده است؟ زندم به رفاقتت. مگه من نبودم احمدی؟ اخ، چی داری میگی جوان؟ مرد من واسه خاطر تو پنج سال آزگار تو زندون خوابیدم. حالا منو نمی‌شناسی؟ چه مزخرفاتی؟ زندون؟ مردم چقدر وقیح شدن با چه چرندیاتی میخواد خودشو به من بچسبونه یه چیزی رو نمیدونی جوون آدم بی سرپایی مثل تو نمیتونه رفیق من باشه رفقای من همه مثل خودم هستن از طبقه خودم
آره، حالا فهمیدم آقای جیگرکی. پس حرف حرف پوله. پوله که طبقه منو از طبقه تو سوا کرده. پوله که باعث شده تو به کلی این رون رو بشی و از قالب احمد ننه جیگرکی تو پوست آقای کبیر جا بگیری. ولی اینو بدون که اگه سرت به عرش برسه و دنیا زیر پات باشه واسه من یکی فرقی نمی کنه. من تو رو همون احمد ننه جیگرکی می دونم. از اینجا برو بیرون و سعی کن دیگه هیچ وقت گذرم به این طرف ها نیفته. مطمئن باش من اینجا دنبال احمد اومده بودم نه آقای کبیر. حالا فهمیدم که هرچی میگفتی درست بود. عوضی گرفتم، تو اونی که من دنبالش میگردم نیست. جیون عمت خیلی کبیره. باشه تا با هم دیگه برسیم. من فکر میکنم از واسیه خبر داشته باشه. ممکنه قربان. فرصت از دست ندیم. چی شده؟ چرا مثل سفره بینن همچون مچاله و جمجور شدین؟ چه خبره؟ دلم گرفته کاساقا. یه چیزی میخوام که کمکم کنه دنیا رو فراموش کنه. اگر پول داشته باشی کاری میکنم که دنیا رو فراموش کنه. پول که ندارم، اما یکیو دارم که به دنیایی میارسه. کیه جان؟ تو رو دارم کاساقا. خود بندم بلد نیستم به این خوبی خودم خر بکنم. این حرفا چیه کاسی جون؟ هر چی خرج کردی بنویس تو صورت حساب. گاهی خون گاهی با گاهی زشت در نه. سرنوشت با ما چه بازی میکنه، واسه ما چه صحنه سازی میکنه. گاهی سختگیره و بیرحمه به ما، گاهی وقتا دل نوازی میکنه. هرچی خواهش دل نم میشه، هرچی که خدا به خود هم میشه. هرچی خواهش دل نم میشه، هرچی که خدا به خود هم میشه.
خوب گاهی بد گاهی بیشتر نوشت گاهی خوب گاهی بد گاهی بیشتر نوشت در نوشت ماما چه بازی میکنه واسه ما چه صحنه سازی میکنه گاهی تفکیر و بیرحمه به ما گاهی وقتا دل نبازی میکنه هرچی خواهش دل نمیشه هرچی که خدا بخواه همینجا بیشین تا من بیام نرو امیر جان نمیخوای دست خودو بیدی ابو خودا بابا من عوضی بودم اون نیست نخیر رفت بولیت میشیش من بچه چی شده؟ چی؟ من حالم خوب نیست تو برو دسته آخه من که حاضر ایبی نداره بابا الان مردم گیج میده خودش خوب میشه برو تو رو خدا برو پس بگو یه قرص چیزی برای تو بگیرم برو آسیه امیر اینجا واسه چی؟ این چه وضعیه؟ راجب این چیزا حرفی نزن برای پیدا کردن تو مجبور بودم میخواستم مشهور بشم میخواستم اسمم به گوشت برسه ولی هیچ میدونی اینجا امیر من موفق شدم تو رو پیدا کردم آسان امیر جونم عجب جگرهای با حالیه احبه دلو با گل بیدره تو رو غیل میخور بیزار اینجا کنم بیزار اینجا قربان چقدر شده دی؟ دوازده تومن پنج زن دوازده و پنج زن گران حساب نگر دیگر نجون شما پوستو میکنم باقی شما بده آیا قربان شما قربانتون نمک زدی؟ بله باریکلا پسر باریکلا تو باریکلا تو بفرما قربان این هم جگر دل و قلبه مخصوص جناب علی این هم دنبلن مخصوص دیگه آسیه دست درد نکنه کاسا دو نوش جن نوش جن کردم ولی یادت باشه دنبلن رو بنده از حساب جناب علی جدا کردم بعد کاری کردی کاسا قابی نیست به حساب من مهمون خودم باش باشه کور از خدا چی میخواد دو چشم بابا غوری او سکو کاسا قا خوش داری دنبلن تو برداری بری بیرون تو هوای آزاد بخوری در هوای با اون سردی بنده دنبلن بخورم میدونی که ما بعد از چند سال تازه به هم رسیدیم تو چهار تا کلام اختلاط کنیم شاید آسیه جلوی تو خجالت بکشه بسیار خوب باشد ولی یادت باشه امیر اگر من سرما فرما بخورم ما پولی می‌نویسم زیر حساب بدهی جناب علی باشه قبول دارم امیر می‌نویسم خودا باشه خدا خوش اومدی کجا داری میری ابی جان دون بلند در هوای آزاد بیشتر میچسبد خاصیتش هم زیادتره خوش گلدی چند دفعه کاساقا رو فرستادم دنبالت ولی نتونست گیرت بیاد من خاطرتو خیلی میخوام آسیه اگه اینو اون وقتا بهت نگفتم باز خاطر احمد بود نه؟ خودت میدونی که اون رفیق من بود مگه حالا نیست؟ خیلی میخوام آسیه امیر سلام سلام اگه گفتین امشب کی اومده بود کافی؟ اگه گفتیم افتانی؟ هر سک پدری اومده بود تو حق نداشتی بی خبر بذاری بری چرا فوش میدی صادق خان؟ اگه دفعه دیگه پاشو بذاره تو کافه قلم پاشو خورد میکنم آخه چرا؟ مگه از اول قرار ما این نبود؟ مگه نگفتی بیا کافه تو اسمی بشی و امیر بیاد پیدات کنی؟ خب حالا اومده؟ اومده که تو رو از نون خوردن بندازه؟ نه، اومدی با من عروسی کنی اومدیم و بعد از عروسی پاشو تو یک افسکر که نمیخوام زنم تو کافه کار کنه اون وقت چی؟ این دیگه بستگی به میل خودش داره زرشت، پس من این وسط چی کارم؟ من سگ مصبه بی همه چیز که بدون التزام یه عالمه واسط خرج کردم چه خرجی؟ خرج نکفوزت، خرج سروتت، خرج تبلیغاتت واسه آبروی کابارت کردی، مفت چنگت که استفاده شو بردی مستانه، تو که از اول پدر میونی کردی، حالا یه چیزی بگو به من چه، بی خودیم لنگ منو وسط نکش، خودت میدونی و ساب کاره اگه بخوای تو کار من خاطر خوابازی را بندازی روزگار تو سیاه میکنم من گوشم به حرف زور بده کار نیست پس بذار یکی را وسط روشن کنم از فردا اگه بخواد دورو بره تو بپله که مطمئن باش کاری میکنم که سر سالم به گور نبره باریکلا قصه نباشه سوزر برن پسر جن ها امیر خان پلنگ آیا امیر خان جناب آیا امیر خان پلنگ بله کیه چرا اینقدر دیر کردن اونو آشمانم دارم میان بفرما قربان اون هشیش سلام اینجا واسه چی؟ چجوری اومد اینجا؟ دیشب وقتی رسیدم خونه صادق خان منتظرم بود صادق خان چیه؟ صاحب کاباره کاردش میزدی خونش در نمیمد واسه چی؟ حرف
حرف آخرش این بود که از تو جدا بشم. چه غلط ها غلط میکنه چیکار خوردم میخوام ویلش کنم. خلاصه حرف آخر من اینه که دوره ور این کافر خید بکشی فهمیدی؟ با هم عقیده ایم. اما چی؟ اگه نخوام برم کافه دیگه تو خونه ای مستانم جا نیست. نباشد قربان تو برم یه کفشکن درم متعلق باشم از قربان. امشب خودم میرم کافه که به هر زبونی شده قراردادتو فسخ کنم. من اصلا قرارداد ندارم. از روز اول زیر بار قراردادو چک و سفته نرفتم. اگه گذاشتم آب خوش از گلوش پایین بره لشک به سرم میکنم و رو سن بابا کرم میرخسم. بله نسبت بفرمی قربان. تو احد از همین حالا کارتون این باشه که بگردین دنبال آسان. چش قربان. تا وقتی هم پیداش نکردین از زیر مواجب خبری نیست. آخه قربان همین که گفتم. باشه. من نمیشنسی؟ بفرمین احمد آقا. مرسی. ناقابل. حتی فکر این که توی همچین خونه زندگی میکنی منو زجر میداد. خیلی دنبالت گشتم، شهر به شهر، کوچه به کوچه، دیار به دیار، به هر کسی که برمیخوردم سراغ تو رو میگرفتم، ولی هرگز نتونستم نشونه ای ازت به دست بیارم تا امروز که با آرزون رسیدم و پیدا کردم. بفرمین. مرسی. متشکرم. حالا از من چی میخوایی؟ میخوام زندگی با شکوهی رو که برات فراهم کردم، منزل مجلل، اتومبیل، جواهرات، پول، ثروت، تمام چیزایی رو که به عشق تو به دست آوردم به پات بریزم. ممنونم احمد آقا، ولی من صفایی رو که خونه کوچیک پیدا میشه با عالمی عوض نمی کنم. کدوم صفه آسیه؟ من که اینجا غیر از فقر رو بدبختی چیزی نمیبینم. شاید علتش اینه که چشم واقع بین و قلب صاف نداری. تو اشتباه میکنی. به خوشبختی کاذبی که ممکنه تو این چهار دیواری رنگ رو رفته پیدا بشه قانع نباش. با من عروسی کن تا مزه خوشبختی واقعی رو بچشی. نه احمد آقا، من تصمیممو گرفتم. من با امیر عروسی میکنم. یعنی میخوای به من ترجیح میدی؟ امیر آسمون جلو که تو هفت آسمون یه ستاره نداره؟ امیر بی سر و پا رو که اگه من از کارخونه اخراجش کنم به نون شبش محتاجه؟ احمد آقا، مگه امیر میتونه با چندرغاز حقوق آینده تو رو تامین کنه؟ اگه لازم باشه به نون خالیش هم میسازم. خیال میکنه زندگی فقط خورد و خوراکه؟ نمیخوای سری تو سرات در بیاری؟ نمیخوای تا جوونی از زندگیت لذت ببری و وقتی پیر شدی آسایش داشته باشی؟ نمیخوای فردا که بچت به دنیا آمد مثل باباش تو سری خورده باشه؟ بس کن احمد! بقیه تر از تو به عمرم ندیدم. تو داری تو پول قرص میزنی مرد. هزار جور دلخوشی تو زندگیت داری، ولی امیر چی داره؟ هیچی نداره. اگه یه دلخوشی تو زندگیش باشه اونم منم. حالا دندون تیز کرده که منم از چنگش در بیاری؟ اینه مزد محبت هایی که به تو کرده؟ اینه تلافی پنج سالی که واسه خاطر تو زندون خوابید؟ سوچو برو بیرون. تو هنوز اونو درست نشناختی. باشه تا روزی که به گوشت برسه در مقابل چقدر تو رو به من فروخته. هنات پیش من رنگ نداره احمد، بساطت جای دیگه پهن کن. باشه، هم دیگه رو میبینی. خیلی زود. کی با من کار داره خوشکله؟ آقای کبیر تو دفتر منتظره. پس نونم افتاده تو روغن. اگه لیاقت خوردنشو داشته باشی. نداشتم تو رو معرفی میکنم. پس یادت نره. اوکی. منتظرم. آه سلام امی. خوشحالم که میبینم. پس بشین بیا تو بیا. سر پا بهتره. از رفتار اون روزم معذرت میخوام. اگه راستش بخوای قصد شوخی داشتم. اجازه بده صورت رو بوسم تا از دارت درام. وایسا کنار. بی خودی لقمه رو دور سرت نشرخون. حرف تو بزن. منظور چیه؟ با من رو راست باش. مرد و مردونو بگو ببینم چی میخوای که اینه بو قلمون رنگ عوض کردی. هیچی، فقط سلامتی تو میخوام، باور کن. خودتی؟ چی خودم هم؟ همونی که خیال کردی منم. من خیالی نکردم. من تو رو خوب میشناسم. یه روده یه راست تو دلت پیدا نمیشه مرد. ممکن نیست سلامت بی تمام باشه. پس با من دو تا چهار تا باشه و بیشیل پیله بگو چی میخوای. خیلی خوب میگم.
اگه یادت باشه چند سال پیش راجع به آسیه یه قولی به هم دادی. چه قولی؟ گفتی از وقتی تو خاطرخواه آسیه شدی مثل یخی که تو حرم آفتاب آب بشه هرچی میونه من آسیه بوده تموم شده. نه یادم نمیاد همچی قولی داده باشم. نه تو چشای من نگاه کن، تو این قوله به من ندادی. تو کی هستی؟ آه حالا دیگه منو نمیشناسی؟ منم امیر احمد، احمد ننه جیگرکی. احمد ننه جیگرکی؟ نه این اسم به گوشم آشنا نیست، تا حالا نشنفتم. آه داری حرفای خودم به خودم پس میدی؟ میخوای تلافی کنی ها؟ نه به جان میارمت، فقط همین. بس کن امیر، تو چرا اینقدر عوض شدی؟ اون وقتا اگه از رفیقت اشتباهی سر میزد هیچ وقت به روخش نمی کشیدی. گفتم که عوضی گرفتی، آدم خوشدک و پوزی مثل تو نمیتونه رفیق من باشه. رفیقای من همه مثل خودم گشنه گدان. باشه هر جوری تو میخواد، ولی بدون بعد از این دیگه در کنار هم نیستی، تو روی هم وای میسی و مطمئن باش کسی که بازنده است توی نه من. مثل اینکه خیلی به خودت امیدواری احمد ننه جیگرکی. نمیخواستم با خشونت رفتار کنم ولی تو ناچارم کردی. گذشته از اینکه آسیه رو از چنگ در میارم بلایی به سرت میارم که پیش پام زانو بزنی یا التماسم بکنی. خوب گوشاتو واکن ببین چی میگم. خوشحالم از اینکه میبینم اونی که به همه چی رسیده منم نه تو. چیزی که من دارم تو با همه ثروت و مکنتت نمیتونی به دست بیاریش. اگرم روزی به فکر بیفتی که به حریم خونه من دست درازی کنی مطمئن باش حلقومتو میذارم تو دست. ضمناً میخوام یه چیزی واسط بگم که حلق آویزه گوشت کنی. به حسنت نناز که الحمدلله نداری، چون به یه تب بنده. به پولت هم نناز، اونم به یه شب بنده. جمال هرچی نامرده. بالاخره جناب امیر هم به جور رفاقت با جناب علی بندر از کارخانه اخراج کردن. قصه نخور خدا کریمه. بله میگم چطور حالا اگه بیکار شدیم بریم دانشگاه درس بخونیم مهندسی دکتری پول فصول یه چیزی بشیم. ها سر به سرم نظر حوصله ندارم خاص آقا. گپ نه اش. سلام امیر خان. سلام. چی شده امیر؟ چرا پکری؟ هیچی آسیه، چیزی نیست. به من بگو امیر، مطمئنم که اتفاقی افتاده، باید به من بگی چی شده. ما رو از کارخونه بیرون کرد. واسه چی؟ واسه این که صاحبش احمده، احمد ننه جیگرکی. این که غمی نداره، یه کار دیگه پیدا میکنی. میدونم واسه کار ناراحت نیستم، دلم از این زمونه گرفته، ورق برگشته، دنیا عوض شده. احمد ننه جیگرکی شده آقای کبیر امیر پلنگ کارگرش. من فکر میکنم بهتر باشه از زندگی تو برم بیرون امیر. واسه چی؟ احمد تو رو به خاطر من از کارخونه بیرون کرده. اون صبح اومده بود اینجا پیش تو. میخواست که من از تو دست بکشم و باهاش عروسی کنم. تو چی بهش گفتی؟ گفتم یه موی تو رو با تمام دنیا عوض نمی کنم. گفتم بهتره ما رو به حال خودمون بذاریم و جاه و جلالش رو به راهمون نکشه. دلمو زنده کردی آسیه. کسی که تو زندگی پیش افتاده منم نه. بهت قول میدم همه چی درست شه، خودمو با آب و آتش میزنم، روز و شب کار میکنم، زحمت میکشم تا بتونم زندگیمو بچرخونم. با هم عروسی میکنیم، بچه دار میشیم. راستی بچه همون به کاساقا چی بگم؟ نمیدونم، هیچ فکرشو نکردم. کاساقا دوست داری بچه های ما چی صدات کنم؟ والا فکر میکنم بگوین امو خره بهتر باشه. زخ نگه کاساقا، میخنده بخوده. بالاخره کار پیدا میکنیم و خورد خورد طلبتو میدیم انشالله. ولی من چشم من آب نمیخوره دور. حالا بگو ببینم چقدر پول داری. باز داره منو خر میکنه. والا به خدا کفگیر با تای دیک خورده. داره نداره پوت جیب بنده 21 دانه دوتا دوتا دومنیه. کلاش نزن، موجودی بانک چقدره؟ موجودی بانکم والا چیز ناقابلیست. ملاحظه بفرمایید به چشم خودتان ببینید که نگو دروغ میگه. نگاه کن، دو تا 300 تومانی در دو تا بانک گذاشتم، اونم به خاطر جایزه‌ای که به بنده حسابات بکنه. بهتر از هیچیه. چرا؟ پاشو بریم همش از بانک بگیریم. 300 تومنشو بیار بذار پیش آسیه واسه خرج خونه، بقیه‌اش هم جیبت باشه تا یه کاری پیدا بکنیم. فاتح. وقتی پولدار شدم خودم به جایزه میدم. بی خیالش کتاقا. خداحافظ. راه بیا فهمیدم. خب دیگه ما رفتیم. خداحافظ. دو سه تا دوست آشنا دارم، میخوام برم پیششون شاید یه کاری واسم جور بکنن. پس
پس زود برگردی ها؟ باشه عیز دلم، تو هم نمیخواد قصه بخوری. بهت قول میدم تا چند روز دیگه همه چی درست شد. من تا وقتی تو رو دارم قصه یه هیچ چی رو نمیخورم. آخ گرمون تو برم برم. خداحافظ. اونجا سلامت. امیر جان میگم بهتر نیست 300 تومن بگیریم 300 شم بذاریم بی حساب، شاید جایزه به کله ما حسابات کنید واسه ما خوب شد. کاس آقا همشو بگی بهش احتیاج داریم. همچه دستور میدیم ایسین که با جیب و بنده حساب جاری دارد. باشه یه روز بالاخره تلافه میکنم. ببینیم و تاریخ تو به پار سر کوچه ما رو باش کسی نیاد بیبریم. خیلی خوب. سلام پارسال دوست امسال آشنا، تو این چند روز خیلی دنبالت گشتم، تمام شهر رو زیر رو کردم تا گیرت آوردم. از من چی میخوای؟ بهت چه گفته بودم اگه نارو بزنید بد میبینی؟ صادق خان دست از سر من بردار، بذار سر و سامون بگیرم. آخه من که به شما بد نکردم. بد نکردی؟ نه ساری چنون کلاهی سر من گذاشتی که هیچ کلاه برداری نمیتونه ورش داره. بد کردم که دستی به سر و گوشت نکشیدم تا رو کم بشه، اما هنوزم دیر نشده، همین حالا این کارو میکنم. گوشت کن نرکست کن من اگه خیال کردیم اگه خوابشو ببینیم زنده اون به درد و در میارم آن شوی من میخوای برو نه و یک ده به صفرش ده ما برزی یه قولی بیشه خدون چه خبر اینجا؟ یواش ره گامیش تفیله رو عوضی گرفتی با تو اما کاهی اونجا زیاد شده رم میکنی؟ بریم از آرسه چه خبر شده؟ اینا دوز بودن یا ساریخ؟ نکنه تلجوارات منو زدن؟ خدای خودت رم کن با حالو این در چرا بازه؟ آسیه؟ آسیه؟ اینجا چه اتفاقی افتاده؟ چه خبر آخه؟ چرا جواب نمیدی؟ آسیه؟ منم کاس آقا آسیه؟ چه اتفاقی افتاده؟ آسیه؟ من آمدم چی شده آخه؟ بودن شو آسیه؟ امیر برای تو پول گرستدم آسیه حالا چطوری؟ امیر جونم تو کجایی؟ من همین جام پیش تو. واسه چه چراغ رو خاموش کردی؟ چراغ رو؟ چراغ روشنه. پس چرا اینقدر تاریکه؟ چرا هیچی پیدا نیست؟ من کجا؟ ای امان بپر دکتر خبر کن. امیر تو چرا صدات میاد اما خودت پیدات نیست؟ بجو الان پیدا میشه. چرا چشمام اینقدر سنگینی میکنه؟ چرا پلکام از هم باز نمیشه؟ چشمات که بازه. پس چرا تو رو نمیبینم؟ چرا همه جا تاریکه؟ امیر نکنه. این چه حرفیه که میزنی آسیه؟ صبر کن الان دکتر میاد. آی دکتر ببینم چیکار کردی با مریض ما تو برد چی شده؟ دستم بدون برد دکتر میگه هیچ جا رو نمیبینه. شما برد کنار برد کنار. چی شده؟ من جایی رو نمیبینم. ناراحت نباشونم چیز مهمی نیست. چیزی حس میکنی؟ مثلا چی دکتر؟ نور. نه دکتر نه کور شدم دکتر
چرا حرف نمیزنی؟ چرا جوابم رو نمیدی؟ دکتر امیر سلام. بفرمایید. مریضتون رو مرخص کردم، تا چند دقیقه دیگه میتونین ببرینش. هیچ امیدی هست که چشماش خوب بشه دکتر؟ البته چشم پزشکای خوبی در بیمارستانای مجهز هستن که میتونن عملش کنن، ولی معمولا اینطور عملها مخارج قابل ملاحظه ای داره. فکر میکنین چقدر لازم باشه؟ دقیقا نمیشه گفت، حدود 30,000 تومان. 30,000 تومان؟ بله تقریبا. اگه موفق شدید فراهم کنید من برای راهنمایی حاضر هستم. ای دکتر نفسش از جای گرم در میاد، ما این پول از کجا فراهم بکنیم آخه؟ آخ با توه، ولی چاره ای نیست، باید فراهم کنیم و لاسی دق میکنه. خب دیگه من میرم، یادت باشه فروش هر شب بذاری به حساب. باشه خانم، به صادق خان بگید خیالشون تخت باشه، نمیذارم آب از آب تکون بخوره. خدا خیلی خوش اومدیم. پاشو لنگو جمع کنش. مثل اینکه غلام تویی. درست مدیر اینجام، چی کار داری؟ اومدم سراغ اون ارباب نامردت، گفتن تو میدونی کجاست. خلاف برزتون رسوندن پهلوون، کسی از اون خبری نداره. تو هم اگه زورت زیادی کرده بهتره بری میدون مال فروشا، اینجا واسه گرون تموم میشه. خیلی خوب، فقط یادت باشه خودت خواستی. نفهمیدم. حالا میفهمی. درگو کجاست؟ بسه دیگه. میگم جنبه کن، رفت سفر. کجا؟ جاشو نگفته، باور کن جاشو نگفته، فقط میزنم بیرون از شهره. تو چی مامی؟ تام نمیدونی؟ نه چیزی به هم نگفته. اگه به پستت خورد و دیدیش، این پیغامو منو بهش برسون. چی بگم؟ بگو امیر پلنگ گفت بالاخره به چنگم میافتی. من صبرم زیاده، صبر میکنم تا آفتابی بشی، اون وقت دمار از روزگار در میارم. لب و لوچتو پاکن، فرش کثیف نشه، هرچه امال ارباب نامردته. والا بنده که دیگه از پا افتادم، با جان جناب علی دیگه نه نهر خوردنم ندارم. بگو غذا بیارن همینجا بخوریم. آخ با تو کاسقا، منم دارم ناامید میشم. دشمن جناب علی ناامید باشد امیر جان، با جهنم کسی پیدا نشود. 30,000 تومان ناقابل به ما قرض بده. جوانیم، جاهلیم، زور و بازو داریم، کار میکنیم، بعد هوا میخوریم تا پولهای ما برسد. با 30,000 تومان قربان تو برم. چی داری میگی؟ من تو اگه تا آخر عمر اونم جون بکنی، مشکل بتونیم 10,000 تومان پس انداز بکنی. چه برسه به 30,000 تومان. امیر کاساقا. جان کاساقا. شمایی؟ ها؟ آره آسیه، مایی. چرا نمیایین تو؟ والا اینجا آب و هواش بهتره، یه قدر روشنتره. ما واسه من طوری که روشنایی فرق نمی کنی، ولی واسه شما که فرق می کنی. بمیرم الهی. مغازه باش! یا خدا! آسیه! الحمدلله! آسیه! خیلی شانس آنی آسیه که دیر رسیده بودم دست بالا شکستم. طوری نشده که؟ اگرم طوری میشدم چه فرقی میکرد؟ دیگه زنده موندن برای من چه فایده داره؟ کاش میمردم و از این بدبختی نجات پیدا میکردم. بسته دیگه آسیه! حالا طوری نشده که تو خوب میشی. امیر من دیگه به درد تو نمیخورم. ببر منو تحویل اونجای بده که از کورا نگهداری میکنن. تو سالمی، پاسوز من نشو، برو از زندگیت لذت ببر. زندگی شما رو هم بیریخت کرد. بابا تو رو به خدا این حرف نزن، مگه ما گده گوشنه چی داریم؟ فکر نمی کردم دیگه این طرف ها پیدا بشه. خودم هم فکر نمی کردم، اما دنیا مثل سکه دورو داره،
هیچکی نمیدونه شیر میشینه زمین یا خر. به چیزی احتیاج پیدا کردی؟ من نه. خودت خوب میدونی اگه امیر پلنگ کاسه جدایی دست بگیره و از درد ناعلاجی سینه کش آفتاب درازش کنن، سراغ هیچکی نمیره، چه برسه به تو. اما چه کنم؟ چه کنم که نمیتونم ببینم آسیه مثل شمع پیش چشمم بسوزه تا تموم بشه؟ آره، کور شده. کور شده؟ اولش منم باورم نمیشد، ولی خب اتفاقیه که افتاده. به هر دری زدم، پیش هر کس و ناکسی رو انداختم، اما نشد که نشد. نشد که پول جور کنم. دکتر میگفت نباز زیاد این دست اون دست بشه، باید زود عملش کنن. حالا کجاست؟ خونه کاس آقا پیششه. و حالا اومدی اینجا که از من پول بگیری؟ نه، اومدم ترتیبی بدی تا چشمای اونو عمل کنم. خوبه، خوبه. چرا فکر کردی من این کارو میکنم؟ آخه ناسلامتی، یه موقع میگفتی دوستش داری. دنیا دنیای معامله است، باید بدونم چی در عوض گیر من میاد. من اگه چیزی داشتم اینجا نمیومدم، تو اینو خودت خوب میدونی. نه، اینطورم که تو میگی نیست. تو چیزی داری که من با همه پول و ثروتم نتونستم به دست بیارمش. حاضرم مالجش کنم، ولی به یک شرط. باشه احمد، قبول میکنم. قسم بخور. قول مرد با قسمش یکیه. سلام عرض کردم قربان. سلام. خیلی خوش آمدین. حال شما؟ سلام. آسیه چطوره؟ بابا بیشتر در از غصه دیغ میکنه. آخه مجبوری مگه این کلکه رو بون بزنی قربان؟ چاره ای نیست کس آقا، باید چشمای آسیه خوب بشه. من که از خدا میخوام. کیه؟ کی بود کس آقا؟ منم آسیه. احمد آقا؟ آره، خودم. خیال کردم امیره. سلام آسیه، بهت که گفتم یه روزی به حرف من میرسی، و حالا اون روزه. دیدی امیر عاطفه نداره؟ دیدی لایق عشق تو نیست؟ دیدی همون وقتی که به وجودش احتیاج داشتی بهت پشت کرد؟ کی به شما خبر داد؟ بنده خانم جان. لازم نبود واسه از سروا کردن من دست به دامن این اون بشی کس آقا. آخه من گی کاری از دست من سخته نبود خانم جان. باید فکرشو میکردم که مزاحم تو هم. خیلی خوب باشه، از خونت میرم کس آقا. اشتباه میکنی بخ بوده هستی خانم. به من دروغ نگو، من دارم بوی امیر رو حس میکنم. نه خانم جان، اشتباه میکنی بخ بوده، امیر اینجا نیست. چرا نمیخوای حقیقت رو قبول کنی آتیه؟ امیر به تو پشت کرده و رفته. بیا بریم، من تو یکی از مجهزترین بیمارستان برای اتاق رزرو کردم. ترتیبی دادم که یه تیم مجهز از بهترین چشم پزشکای مملکت چشماتو عمل کنن. فایدهش چیه؟ چشم من خوب بشه، اما دیگه هیچ وقت تو چشمای امیر نیفته. تو چشمای امیر غیر از برق خیانت و دورنگی چیزی پیدا نمیشه. امیر اگه تو رو دوست داشت میونه این ظلمت و تاریکی تنهات نمیذاشت. بیا بریم آسیه، به خاطر امیر خودتو از تماشای دنیای به این قشنگی محروم نکن. ای
را بر خط قسم میدم به این حال پریشونم تو را بر حق قسم میدم به جون من بسته جونه نبینم من پریشونه دردی داری کن درمونش تو را بر حق قسم میدم تو را بر حق قسم میدم حالا چشمتون رو آروم باز کنید خیلی آروم چی حس میکنی؟ انگار دارم میبینم آره میبینم خوب میبینم همه چی رو میبینم شما رو در و دیوارا رو پنجره ها رو ممنونم بخیر ممنونم خوشحالم آسی خیلی خوشحالم از همتون ممنونم امیر کجاست؟ توصیه من اینه که دست کم تا دو هفته دیگه کمتر چشماتون رو خسته کنید چشم آقای دکتر متشکرم خیلی متشکرم دکتر بی نهایت متشکرم احمد چی شد؟ چی شد احمد؟ خوب شد دیگه میبینه میبینه؟ بله کجا؟ میخوام ببینمش ممکن نیست نه حالا نه هیچ وقت دیگه احمد یه نظر من باید اونو ببینم تو به من گول دادی یادت رفته؟ خدا حافظ امی خدا حافظ آقای کبیر امی ممکنه لازم باشه یه بار دیگه هم دیگر رو ببینیم برای چی؟ امیدوارم پیش نیا ولی اگه ناچار شدم بایستی هر کاری که میگم انجام بدی این جزی از قرارمونه از این طرف از این طرف سلام خانم خیلی خوش اومدید بفرمایید اجازه بدید بفرمایید چه خونه ای با شکوهی دیم مطابق به خودتونه ممنونم احمد آقا خیال نکن بلوف میزنم تو فقط چند روز من مهلت بده تا این خونه رو با تمام ثروت و سرمایه‌ام به اسم تو بکنم آخه برای چی؟ خودت خوب میدونی که من چقدر به تو علاقه دارم باور کن آسی حتی نفسی که میکشم به این امیده که روزی تو رو به دست بیارم هر چی دارم برای تو میخوام و بدون تو مثل ماهی هستم که میونه یه تنگ طلا از بیابی داره تلف میشه منم بدون امیر درست همین حاله دارم بهت که گفتم جدا شدن از اون برای من امکان پذیر نیست اگه منو دوست داری بگو امیر کجاست برای من عجیبه که تو نمیخوای واقعیت رو قبول کنی ببین امیر راش تو زندگی انتخاب کرده اون میخواد از زندگیش لذت ببره و هر دمی رو با کسی بگذرونه برای همینم از فرصتی که تو کور شدی استفاده کرد و با پولی که از من گرفت به سراغ زندگی دلخواهش رفت من این حرفو رو باور نمیکنم احمد آقا حق داری تو که نمیدونی وقتی پای پول وسط میاد آدم ها چجوری رنگ عوض میکنن اون فرشته که من و تو به اسم امیر میشناختیم همینه که تو رو به من فروخ چشمش که به پول افتاد دیب شد باور کن آسیه ولی من باید پیداش کنم و باهاش حرف بزنم حرف زدن تنهام قانم نمی کنی پاری وقتا دل آدم با زبونش یکی نیست باید با اون روبرو بشم و راز دلش رو از نگاهش بخونم بسیار خوب حالا که اصرار داری تو رو میبرم پیشش تا با چشمای خودت واقعیت رو ببینی آی کبیر آمد آی کبیر اینه نیچی گرکی اومدن یالا بزنی میرم چی بزنی؟ همونی که تمرین کردی یا یک دو برو میشه سرچه تو کاش بیش بخش نیم کنم برو
سرش خواب میده عشقم کشیده اینجوری باشم خوبه که آدم عشقی باشه داشم بلبل زبون نطق و بیانه بودی دود زمکو استخانه نیست آسیه تقصیر این روزگار را کرداره کور شدن تو منو از خواب غفلت بیدار کرد دیدم وضو خیلی خیس و فیسه نصف عمرم به بتالت گذشته دیر به جنبم نصف دیگرشم میگذره و عزرائیل اینه اون مهمون ناخونده سراغم میاد خودم پرسیدم چه کنم که حسرت به دل خیلی چیزا نمونم دلم جوابمو داد بزن بر طبل بیاری اینو دل منم بهم گفت تو اون 5 سالی که در به در دنبالت میگشتم و روز و شب عشق میریختم و اسمت ورد زبونم شده بود ولی من به حرف دلم گوش نکردم چشم برات نشستم تا پیدات بشی به این امید که روزی دستت مثل یه مرد زیر سرم باشه و تا لب گور حامیم باشی اما حالا میفهمم که اشتباه کردم حق با توه امیر روزگار پسته و تو پسته دیگه بازی تموم شد برو نه مجدد چرا سوار نمیشی؟ راه ما از هم جداست برای چی؟ کجا میخوای بری؟ به جایی که از گذشته و دنیایی که میشناختم اصلا نباشه نه تو نباید این کارو بکنی گوش کن آسیه
خودت خوب میدونی که من چقدر تو رو دوست دارم. حتی به خاطر سعادت تو حاضرم جونم رو فدا کنم. با من عروسی کن. بهت قول میدم که خوشبخت بشی. نه احمد آقا، زمونه عوض شده. دنیا دنیای دیگه ای. امیر حق داره، باید از زندگی لذت برد و دمی رو به خوشی گذارد. منم به همون راهی میرم که امیر رفت. میزنم به سیم آخر و لجن میشم که بوگندش دنیا رو ورداره. آسیه اینطوری بهتری. تو هم برو به زندگیت برس. آسیه خدا حافظ. به یاد آوری مدام با قلب این زمونه سلامی و سلام سلامی و سلام.
میزنن و ابراز احساسات میکنن مثل اینکه خیلی خوشحالی. نه خیلی بیغمم. از اولم میدونستم که برمیگردی. کافه آدمو مثل کفتر جلد میکنه، هر کی آلودش بشه دیگه رو هیچ بومی نمیتونه بشینه. راست میگی، حق با توه. حالا دیگه نوبت ارزندم ماست، بعد میبینمت. بجا که خوش بگذره. مسخره، چی کارش میکنی؟ دورش تمومه، یواش یواش باید دستمالش رو جمع کنم. یعنی میخوای بگی هوایی دو خط کنم بشه؟ نه، ردش میکنم. از شمال بهتره. سلامتی. خور بیزم. آسیه؟ نه. یه از اینجا بریم آسیه. گفتم راحت هم بذار و راحت بکش برو. کی عزیزم؟ مزاهم. ای مرد تک شده بیشم به چیست. گوش کن ببین چی میگم. به زبون خوش راحت بگی برو و الا میگم با خفت و خاری بیرونت کنم. تو میدونی افتخار حرف زدن با چه شخصیتی رو پیدا کردی؟ سلامتی. به خرجش نمیره. قرام. بله قربون. کاری نکن که به یه چشم هم زدم تمام دار و ندار رو بخرم و از اینجا پرتت کنم بیرون. شنیدی که آقا میخواد من از اینجا پرت کنه بیرون؟ آقا آقا چایده بیمارو بیرون میدیم. برو بیرون. برم تو بیشو میدم پدر و پدر بیارم. برم تو احمق بیشو. برم کن طرف مثل که خیلی فداییه. باش سر و سری داشتی؟ بی خیالش پرته. گوشا چی شده؟ این اساسو دیگه تو راش نمیدیم، بیبریم تو. کاسقا جان کاسقا، ما داریم با آخر خط میرسیم، باید از هم جدا بشیم. من هیچ تو این شهر نمیتونم بمونم. هر جا که چشم میندازم آسیه رو میبینم. یاد اون داره دیوونم میکنه کاسقا. من باید از اینجا برم. خب به هر کجا که بری آسمان همین رنگ است. تو باید آسیه رو فراموش بکنی، نه اینکه علاقم بلخن این شهر اون شهر بشی. چی میگی کاسقا؟ تو چه میدونی من چی میکشم؟ یادمه بابام میگفت آدم از وقتی که رو خشت میفته سرنوشتش تو پیشونیش نوشته شده. حالا میفهمم که راست میگفت. سرنوشت ما هم این بوده. میدونی کاسقا، فکریم که اگه تو رو نداشتم چی میشد؟ حالا که داری چی رو میخوای ولش کنی ها؟ نه میخوام ولت کنم. میخوام ازت دور بشم. میخوام انقدر ازت فاصله بگیرم که پر بدبختی هم نتونن به پرت بگیرن و زندگی تو بیریخ کنن. میخوام از این به بعد دردم و تو دلم بریزم و عذابش خودم تنها تحمل کنم. من تو رو خیلی اذیت کردم کاسقا، این رسم مردونگی نیست. تو اگه از من سوا بشی من اذیت کردی همین. من بدون تو نمیتونم زندگی بکنم. من به تو عادت کردم. هر کجا بری من با تو میام به خودم. ای رفیق خوب. چی میتونه باشه؟ شاید صابخانه است، برای کرای خانه آمد. این موقع شهر؟ باید بخت گده خره دیگه، تو که اینه میشنسی. آمدم ده بی پدر، اینگر سر آبول خانه خره، بازم میام. بی پدر اینگر زاو آورده برای من. سلام کاسقا. سلام آی کبیر، بفرمایید قربان. امیر هست؟ بله قربان تو برم هستن، بفرما. سلام امی. اومدی واسه عروسی دعوتم کنی؟ نه امی، خیلی تلاش کردم بلکه آسیه راضی بشه با من عروسی کنه اما نشد. اونطوره دوستم، من شکست خوردم. حالا آسیه کجاست؟ به خاطر لجبازی با تو برگشت کافه. کافه؟ کدوم کافه؟ همون جایی که قبلا کار میکرد. پیش ساده. آره امی، این طور به من نگاه نکن امی. اگه آسیه رو از تو جدا کردم برای این بود که دوستش داشتم، خواستم شریک زندگی بشه، نه اینکه شبشو با صاحب کافه صبح کنه و صبحشو با یکی دیگه به شب برسونه. داره کارش به اینجاها میکشه. حالا از من چی میخوای؟ میخوام که بیای جلوشو بگیری و نذاری تو منجلاب بیفته. مگه نه اینکه پولتو به رخ من میکشیدی و میگفتی خوشبختش میکنی؟ مگه نه اینکه میگفتی دنیا رو براش میخری و سعادتمندش میکنی؟ پس چی شد؟ گفتم ولی نشد. من اشتباه میکردم امید.
حالا میفهمم تنها چیزی رو که با پول نمیشه خرید عشقه. من اونو دوست دارم انقدر زیاد که به خاطرش حاضرم ازش دست بکشم. اینو قبول کن، تو باید برگردی امیر، باید جلوشو بگیری. پس قرارمون چی میشه؟ دیگه قراری وجود نداره، من باختم. خسته نباشی خانم. قربون تو. شب به شب حسابا رو برسیم، صبح بذاریم باشه. باشه قربون. یادت نره. باشه باشه. حتما. قربونم. یه لحظه میذارم. حاضرم، بیبریم. الان خوشگله. مستانه رو ردش کردین؟ بله قربون. خیالتون راحت باشه. این چند شبی که من نیستم خیلی مواظب باش، ممکنه اتفاقاتی بیفته. اطاعت قربون. خیلی سفری شدی، بزن بریم. برو بریم. الان فصل شماره کنار دریا، مخصوصا شبا خیلی میچسبه. امیر تو وایس کنار، من اجازه نمیدم تو زندگی من دخالت کنی. باید من مثل کنه کسبیده مینه. نامرد روزگار، وقتی مثل پیر زنم تو هفت سوله خواهیت قایم کرده بودی یه پیغمی واسد دادم، بهش رسوندی؟ آره رسونده. حالا میخوام به وعدم عمل کنم. اسرائیل تمد نمودی واقعه هر بیش بده کنم میریم سرابش بپروش یاده امیر خان، امیر خان بپروش برده کنم یه بر میوزه بیبوته. آسیه سب کن. آسیه خواهش میکنم سب کن. امیر سپا میخواستم حقیقت رو واسه بگم. چه حقیقتی؟ هرچی در باره امیر بهت گفتم دروغ بوده. اون جوازت هم صادر کنم. نامر احشد تو بگو. امیر، امیر بس دیگه. امیر تو کاری نداشته باش آسیه، با جیگرت رو بر میارم. امیر نمیذارم واسه خودت درد سر درست کنی، من دیگه نمیتونم دوری تو رو تحمل کنم. آسیه راست میگه. امیر جان جنازه رو گیر نمیشه جیگرش در آورد، جنازه رو بده دست مرده شورخانه با چپاردش زیر خاک راحت آسوده. الان ترتیبش میدم نفس گیر میاره. او که تا حالا زیر علم اون نامرد سینه میزنی. کور شده بودم قیافه حقیقی تو رو نمیدیدم. باید از احمد آقا ممنون باشم که به موقع رسید و همه چیزو واسه من گفت. من تو رو دوست دارم امیر، باور کن. بیا اینجا بریم، خیلی کارا دارم که باز انجام بشه. بیاین بریم. آهای آسیه، این که واسه من نجوشه، میخوام 70 سال سیاست سکتش بجوشه.
روشو نگردار نظر ازش خون بره. چیکار میخوای بکنی؟ حالا دیگه مادرتو میخوام به عذاب بشونم. بندازش. بیانم کن. همه که حالا دیگه این نامرد بسپور دست پولیس. پولیس خودش دانه دو این کاسیلیس. به همون چشمای سیاد که حسرت یه نگاه محبت آمیز به دلم گذاشتن قسم، حالا که برم نفسای آخرمو میکشم میفهمم از دست دادن جون به اندازه از دست دادن تو برام مهم نیست. احمد این حرفا چیه میزنی؟ یادت بهت گفتم تمام ثروتمو به اسم تو میکنم، به قولم وفا کردم آستیه، اسنادش پیش مباشرمه، هر چی هست و نیست مال تو و تو هم مال امی. شما خوب میشین؟ من مطمئن. دیگه مهم نیست هستی، سردمه، شیشاره ببندی. بس هست احمد. میخوام به من قول بدی آسی، اگه مردم اسم اولین پسرتونو که به دنیا آمد بذارین احمد. تو خوب میشی احمد، ما همه با هم زندگی میکنیم. چرا اینقدر سردمه؟ بعد چرا نمیرسی؟ چی شد؟ خوب میشه آسیه، به هوش اومده. خدا رو شکر. خب بفرما سوار شو، وقت تلف نکن جناب. این کلا چه سر گوشی کاس آقا؟ از امروز بنده راننده جناب علی هستم. آخه ناسلامتی خانم پولدار شدن، جناب علی به سلامتی شوهری شانی دیگر. من بفرما خدا یه عقلی به تو بده، یک کامیون سیناسم به ما برو بالا. با شرطی که بدهی بنده رو بپردازی. برو بالا میفردازم. آها بابا من رانندم، باید پشت فرمان باشم. منو چرا آقا مینشانی؟